17 سال تمام بود که هیچ کسی سراغم نیومده بود. تا اینکه یه روز یه بسته بینامو نشون به دستم رسید. نه اسم فرستنده‌ای داشت، نه حتی آدرسی. داخلش فقط یه آلبوم قدیمی بود. پر از عکسای پدرم و یه زن جوون که هیچ وقت ندیده بودمش. سلام به روی ماه همه شما خوشقلبای خودم که مهربون ترینید. امیدوارم شب و روزتون هر کجای این کره خاکی هستید به خیر و خوشی بگذره. سحر هستم، راوی سرگذشتای شما در کانال جادوی داستان با سحر. و امشب اومدم تا یه قسمت دیگه از سرگذشت عاشقانه و پرفراز و نشیب هما رو واسه‌تون روایت کنم. قبل از اون ممنون میشم با سابسکرایب کردن کانال جدید به روشن موندن چراغ این خونه کمک کنید. بعد از روز عجیب و پرماجرایی که پشت سر گذاشته بودم، خیلی زود خوابم برد و وقتی بیدار شدم مشخص بود نزدیک غروبه. پام رو به سختی میتونستم تکون بدم. خبری از جمیلم نبود. یواش از جام بلند شدم و با گرفتن دیوار به سختی به سمت کلید لامپ رفتم و اونو روشن کردم. همونطور که حدس میزدم پام در رفته بود. ورمش بیشتر شده بود و رد کبودی دور مچ پام خودنمایی میکرد. کلافه با کمک همون دیوار از اتاق بیرون رفتم. خونه سوت و کور بود. حدس میزدم رقیه خانم تو آشپزخونه باشه. واسه همین از تو سالن صداش زدم. خیلی زود سر و کلش پیدا شد. با دیدنم سری به سمتم اومد و گفت: خدا مرگم بده. چی شده؟ این چه حال و روزیه؟ من فکر کردم میخوابی بهتر میشی. روی مبل نشستم و با حالی خراب گفتم: پام در رفته. بعد جور درد میکنه. زیر لب گفت: ای بابا، پس این درمونگاه وامونده چی کار کردم واسط؟ چرا مواظب نبودی دخترم؟ بیا بشین برم برات پماد بیارم. یکی رو میشناسم، شکسته بند خونگیه. زنگ میزنم جمیل بره بیارتش. با نگرانی گفتم: اگه بریم پیش یه دکتر بهتر نیست؟ نه بابا، اینی که من میگم کارش حرف نداره. نگران نباش، خیلی زود خوب میشی. هرچند دلم راضی به این کار نبود، اما دیگه مخالفت نکردم. حدود 2 ساعت بعد جمیل و پدرش همراه با پیرمردی که میگفتن شکسته بنده تو خونه بودن. آقا ابوذر به شدت تو فکر بود و مدام خیره نگام میکرد. حس میکردم هانیه باهاش حرف زده. شکسته بند بعد از جا انداختن پام و بستنش پولشو گرفت و جمیل همراهش رفت تا اونو به خونش برسونه. آقا ابوذرم تو اتاق بود. چرخی تو اتاق زد و رو به رقیه خانم گفت: خانم، برو یکم گوش بزن سر سیخ واسه عروسم، بخوره جون بیاد به تنش. بعد خیره شد به من و با لحن خاصی گفت: هرچی نباشه چند صباح دیگه قراره این دختر نوه ما رو به دنیا بیاره. باید بهش برسیم تا بنیش قوی باشه. با خجالت سرمو پایین انداختم. رقیه خانم که بیرون رفت، آقا ابوذر کمی بهم نزدیک شد و با صدای آرومی گفت: مادرتو دیدی؟ با تعجب نگاش کردم. انتظار نداشتم انقدر رک و صریح در مورد این موضوع حرف بزنه. لب گزیدم و گفتم: مادرم تا جایی که من میدونم 17 سال قبل فوت شده. آقا ابوذر خندید. با من بازی نکن دختر. من میدونم امروز پیش مادرت بودی. میدونم به دروغ گفتی درمونگا بودی. مادرت امروز اومده بود دیدنم. هانیه خانم با اون همه برو بیا امروز شخصا اومده بود محل کار من. اومده بود واسه معامله. میخواد در قبال مبلغی پول منو راضی کنه تا طلاقت بدیم. در سکوت سرمو پایین انداختم. هانیه تأکید کرده بود تندی نکنم و سر لج نندازمشون. اگه به خودم بود که میدونستم چطور از خجالت این مرد وقیح در بیام. اما فعلا مجبور به سازش بودم. آقا ابوذر چرخی تو اتاق زد و گفت: پدر سلمان سهم الارث منو بالا کشید و منو کرد پادوی خونش. یا اون برای داشتن تک تک اموالم زحمت کشیدم. بعد اون مادر بی همه چیزه در کمال وقاحت باعث ورشکستگی من شد. با دروغ و دغل منو کلاهبردار جلوه داد و باعث شد همه چیزمو از دست بدم. تمام چیزایی که تو این سالها براش زحمت کشیده بودم و مفت از چنگم در آورد. واسه برگردوندن اموالم خیلی التماس اون زنو کردم. خیلی تلاش کردم تا بهش بفهمونم اشتباه کرده. اما غرور مادرت بدترین دشمنشه. الان اما نوبت منه که اونو گوشمالی بدم. شرط گذاشتم براش که تک تک اموالم رو بهم برگردونه. تا منم جمیل رو راضی کنم توافقی جدا بشید. به تلخی گفتم: اگه برنگردونه من باز میتونم از جمیل جدا بشم. آقا ابوذر پوزخندی زد. حتما میتونی. فقط چندین سال باید پله‌های دادگاه رو بالا و پایین کنی. یه دلیل محکم پسند برای دادگاه بیاری که باهاش بتونی قاضی رو راضی به دادن حکم طلاق کنی.
به نظرت میتونی؟ آروم گفتم. خب مهریه‌مو میذارم اجرا. این بار با صدا خندید و گفت همونطور که فکر میکردم، تو خیلی ساده ای دختر جون. زمینی که من زدم پشت قباله تو یه زمین توی منطقه پرت بی آب و علفه که مفت نمیارزه. در برابر اموالی که من از دست دادم اون زمین چیزی نیست. همین فردا به نامت میزنم تا خیالت راحت شه. با حرص نگاهمو ازش گرفتم. نمیفهمیدم چی ازم میخواست و اصلا چرا این بحثو پیش کشیده بود. آقا ابوذر کمی به هم نزدیک شد. روبروم روی زمین نشست و گفت چیزی که من از مادرت میخوام نیمه بیشتر ثروتشه. ثروتی که به ناحق صاحبش شده و حالا باید به صاحب اصلیش پس بده. میخوام ببینم چقدر واسه مادرت ارزش داری. اونقدری ارزش داری که به خاطرت از مال و اموال باد آوردش بگذره یا نه؟ که البته بعید میدونم. تو اون زنو نمیشناسی. پوزخندی زدم و سکوت کردم. اما راستش ته دلم خودمم شک داشتم مادرم بتونه از نیمه بیشتر داراییش به خاطر من بگذره. با خودم گفتم چطور میتونه چشم بنده رو اموالش به خاطر دختری که 17 سال تمام ازش بیخبر بوده. نهایتش اینه که فکر میکنه هیچ وقت همایی وجود نداشته و اصلا همون 17 سال قبل من مردم. هرچند که من اصلا نمیدونستم ثروت مادرم چقدره و اصلا این ثروت دقیقاً از کجا بهش رسیده. در اتاق که باز شد و رقیه خانم وارد شد، آقا ابوذر از جا بلند شد و رو به رقیه خانم گفت چشمت روشن خانم، چشمت روشن. عروس دروغون نصیبمون شده. با نگرانی نگاش کردم. هانیه اصرار داشت رقیه چیزی از حقیقت ماجرا نفهمه. میگفت این زن کینه قدیمی از من داره و تا منو نابود نکنه دست از سرم بر نمیداره. رقیه خانم با کنجکاوی نگاهی به شوهرش انداخت و گفت منظورت چیه آقا؟ منظورم اینه که عروست نه برای خرید وسایل ضروری رفته بوده، نه تو درمونگاه بهش سرم زدن. خانوما مادر عزیزش رو پیدا کرده. هانیه رو. امروزم خونه اون زنک طماع بوده. برای لحظه ای انگار چهره رقیه خانم عوض شد. انگار محبتی که حس می‌کردم تو چشماش هست به یه بار از بین رفت و چهره بدجنسی به خودش گرفت. لیوان آب میوه‌ای که به دست داشت و روی تاقچه گذاشت و به هم نزدیک شد. از نگاهش، از چشمای پر از خشم و کینه‌اش ترس به دلم راه پیدا کرد و تو خودم جمع شدم. انگار این زن به یک بار تبدیل به کس دیگه‌ای شده بود. روبروم وایساد و با نفرت زل زد تو صورتم و با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفت پس بالاخره فهمیدی. خیلی دیر فهمیدی. یعنی وقتی جمیل بهم گفت که از روز اول بهش شک داشتی، انتظار داشتم زودتر از اینا بفهمی. وحشت زده گفتم شما چطور آدمایی هستید؟ چطور تونستید این همه به من دروغ بگید؟ چطور تونستید با دوز و کلک منو به حق پسر خودتون در بیارید؟ برای چی؟ برای پول؟ انقدر حقیر رو. حرفم تموم نشده بود که رقیه خانم با خشم پاشو روی پام گذاشت و با تموم قدرت فشار داد. دادی از درد کشیدم و سعی کردم کنار بزنمش که گفت دهن تو بند دختره یه هر جایی. به من میگی حقیر؟ به منی که اون مادر عوضی و هر جاییت زندگی خواهرمو خراب کرد؟ به منی که روز و شبم با دیدن اشکا و زجه های خواهرم گذشته؟ فکر کردی من به این راحتی ازت میگذرم؟ فکر کردی پول میگیرم و راحتت میذارم؟ کور خوندی. چنگ انداخت به موهامو، سرمو بالا کشید. از درد ناله‌ای کردم و دستمو روی سرم گذاشتم. واقعا نمیتونستم باور کنم یه نفر بتونه انقدر سریع رنگ عوض کنه. از درد پا و درد سرم اشک تو چشمام جمع شده بود. آقا ابوذر بازوی زنشو گرفت و با خونسردی گفت بس رقیه، ولش کن. رقیه موهامو رها کرد و توفی تو صورتم انداخت. رقیه نیستم اگر تقاصه تک تک اشکای خواهرمو ازت نگیرم. زن نیستم اگر تاوان خطای عمیق روی دست خواهرمو ازت نگیرم. یالا ابوذر، ببرش سوله. ببرش تا به وقتش خدمتش برسیم. ترسیده نگاهشون کردم. آقا ابوذر نگاهی به هم انداخت و با تردید گفت رقیه، هانیه پول خوبی پیشنهاد داده. میتونیم خونه و مغازه رو برگردونیم. میتونیم فاطمه رو راهی کنیم تا بره سر خونه زندگیش. جمیلم از این. رقیه حرفش رو قطع کرد و جیغ کشید و گفت من پول نمیخوام ابوذر. من عمر و جوونی تلف شده خواهرمو میخوام. من تقاص قطره به قطره اشکاش رو میخوام. ببرش سوله. ببرش تا تاوان گناه هانیه و اون سلمان عوضی نامرد رو ازش بگیریم. من خوب میدونم تو دنیا هیچ کسی اندازه این دختر واسه هانیه مهم نمیتونه باشه. خودت هم میدونی نتونسته از اون مردک بچه دار بشه و
هما وارث کل اون دارایی و ثروته. خواه ناخواه برای نجات جون دخترش از هست و نیستش میگذره. من میخوام این دختر جهنمو به چشم ببینه. تقاصشو که پس داد پرتش میکنم جلوی اون زنک و کل اموالشو از چنگش در میارم. نمیشناختمش. این زن پر از خشم و کینه رو نمیشناختم. این زن هیچ شباهتی به رقیه خانومی که مدام قربون صدقم میرفت نداشت. آقا ابوذر خم شد و زیر بازومو گرفت و مجبورم کرد از جا بلند شم. درد پام امونمو بریده بود. با درد نالیدم. پام درد میکنه. به درک. یالا گورتو گم کن. نگاهی به کیف دستیم انداختم. موبایلی که ایمان به هم داده بود تو اون کیف بود. باید به هر قیمتی اون کیف رو با خودم میبردم. لب کسیدم و گفتم لااقل بذارید چند تا وسیله و لباس بردارم. مگه اسیر گرفتید؟ منو از این خونه ببرید بیرون، جیغ میکشم اهل محل بریزن سرتون. آخ که اگه پام در نرفته بود میتونستم از دست این زن و مرد روانی فرار کنم. اما با دردی که داشتم حتی راه رفتنم برام سخت شده بود. رقیه پوزخندی زد و رو به شوهرش گفت برو ماشینو بیار تو حیاط. منم دست و دهنشو میبندم. باورم نمیشد. اصلا نمیفهمیدم این حجم از کینه و نفرت از کجا میاد. اصلا نمیدونم من کجای زندگی اونا بودم که قرار بود اینجور تاوام پس بدم. بابت کدوم گناه؟ آقا ابوذر که بیرون رفت و التماس گفتم میخواید با من چیکار کنید؟ اگه جمیل بفهمه چی جوابشو میدید؟ تو رو خدا بذارید من برم. به خدا میرم و مادرمو راضی میکنم همه اموالی که میخواید و بهتون بده. رقیه بی توجه به التماسای من تنابی برداشت و تلاش کرد دستامو ببنده. با وجود دردی که داشتم تقلا میکردم و اجازه نمیدادم دستمو ببنده. رقیه هم زن سن و سالداری بود و حتی با وجود ضعف من بازم حریفم نمیشد. مدامم جیغ میکشیدم و کمک میخواستم. هر بار که جیغی میزدم تو دهنی محکمی ازش میخوردم. اما اینو خوب میدونستم که اگه منو از اونجا بیرون میبردن معلوم نبود چه بلایی سرم میاد. در اتاق که باز شد رقیه دست از تلاش کشید. چشمم که به جمیل افتاد نور امیدی تو دلم روشن شد. با گریه و التماس رو به جمیل که خونسرد داشت نگاه میکرد گفتم جمیل جان تو رو خدا بیا منو از اینجا ببر. خواهش میکنم. جمیل اما پوزخندی زد و رو به مادرش گفت ماشین تو حیاطه. با بهت و ناباوری نگاش کردم. میدونستم اونم عین خانواده‌اش با نقشه جلو اومده. اما ته قلبم کورسوی امیدی داشتم که تو اون مدت به هم علاقه‌مند شده باشه و منو از دست خانواده‌اش نجات بده. اما در کمال تعجب جمیل خودش جلو اومد و بی توجه به التماس و تقلاهای من دست و دهنمو محکم بست و بعد زیر بازومو گرفت و با بیرحمی مجبورم کرد با همون پای در رفته و دردناکم به سمت حیاط برم. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. حجم این حجم از کینه و عقده‌شون برام قابل باور نبود. دلم میخواست بدونم مادرم چه بلایی سر خاله جمیل آورده که بابتش دارن همچین تاوانی از من میگیرن. کشون منو به سمت ماشین بردن. مجبورم کردن عقب ماشین دراز بکشم. رقیه که خواست کنارم بشینه به اجبار تو خودم جمع شدم و از ته گلو سعی کردم فریاد بزنم بلکه کسی به دادم برسه. رقیه هم دستشو روی سرم گذاشته بود تا سرمو بالا نگیرم و کسی منو نبینه. اون ساعت از ظهر خیابونا خلوت بود و ماشین به سرعت از کوچه و خیابونا عبور میکرد. شاید نیم ساعت 40 دقیقه‌ای توی راه بودیم تا بالاخره ماشین از حرکت ایستاد. تو کل مسیر همه سکوت کرده بودن و فقط صدای خفه من بود که سکوت ماشینو میشکست. در ماشین باز شد و جمیل با خشم بازومو گرفت و مجبورم کرد پیاده بشم. از جاده اصلی دور شده بودیم و توی منطقه خلوت و دور از آبادی بودیم. کمی دورتر از ما حصاری دور زمینی کشیده شده بود و یه ساختمون بزرگ تو اون قسمت بود. حدس می‌زدم منظورشون از سوله همونجا باشه، چون ساختمون دیگه اون اطراف نبود و تا چشم کار می‌کرد بیابون بود و جاده‌ای که به سختی از دور معلوم بود. درد پام به حدی زیاد بود که فکر می‌کردم شکسته بند تاکید کرده بود استراحت کنم و اصلا بهش فشار نیارم. و حالا با ضربه ها و فشارهایی که به پام اومده بود از دردش دلم میخواست جیغ بکشم. آقا ابوذر یک کلید از توی جیبش در آورد و در آهنی آبی رنگو باز کرد و وارد محوطه اصلی شدیم. انتهای زمین یه ساختمون بزرگ بود که به در قهوه‌ای رنگش قفل بزرگی زده بودن. دیگه میدونستم صدام به جایی نمیرسه. واسه همین انرژیمو گذاشته بودم تا بتونم به فرار فکر کنم. آقا ابوذر قفلو باز کرد و جمیل منو هل داد داخل. وسط اون ساختمون بزرگ یه لامپ کم نور روشن بود. از ترس خودم جمع شدم و رو به جمیل گفتم
چرا این کارو با من میکنی؟ لعنتی، تو که میدونی من گناهی ندارم. تو که از دردای من خبر داشتی. با زانو زمین خوردم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. حذف کردن کارای این خانواده واسم سخت بود. دلم میخواست برگردم شهر خودم. کاش هیچ وقت اون آلبوم کذایی به دستم نمیرسید. چون رسما از وقتی که اون آلبوم به دستم رسیده بود، زندگیم تبدیل به جهنمی شده بود که فکرش رو نمی‌کردم. تا قبل از اون همیشه فکر می‌کردم زندگی بدی دارم. اما الان می‌دیدم همون تحقیر و توهینایی که میشنیدم و همون حرفای ناشایستی که خانم جون بهم نسبت میداد، شرف داشت به این زندگی جدیدم. در بسته شد و همگی بیرون رفتن. از ترس تنها بودن تو اون سوله بزرگ داشتم قالب تویی می‌کردم. صدای بحث و دعوای جمیل و رقیه به گوشم میرسید. همین امروز تو همین سوله کارو تموم میکنی جمیل. فهمیدی؟ جمیل اما با خشم و عصبانیت میگفت تمومش کن مادر من از این دختر بدم میاد. میفهمی؟ نمیتونم بهش دست بزنم. تا همینجا هم زیادی خودم و قاطی بازی شما کردم. دهن تو ببند جمیل. این بازی رو هر 3 نفر ما با هم راه انداختیم. اولش قول دادی تا تهش باشی. تهش اینیه که من میگم. باید تک تک بلاهایی که سر خواهر من اومده، سر عزیز دردونه هانیه بیاد. هانیه که عذاب بکشه، انگار سلمان عذاب کشیده. میخوام تا آخرین روزی که زنده است زجر بکشه. زجر. از ترس اندونام به هم میخورد. چسبیده بودم به دیوار و دعا میکردم جمیل قبول نکنه. فکر میکردم حالا که رازشون رو فهمیدم دیگه اصراری به این موضوع نداشته باشن. اما اشتباه میکردم. کمی بعد در سوله باز شد و چشمم به قامت جمیل افتاد. با التماس نالیدم به خدا دستت به هم بخوره. خودمو از بین میبرم تا هیچی گیرتون نیاد. جمیل کلافه در سوله رو بست. کمی به هم نزدیک شد و سمسمه کرد نترس، کاریت ندارم. با ترس و وحشت نگاش کردم. چطور میتونستم ازش نترسم وقتی این حجم از قساوتشون رو دیده بودم؟ جمیل چنگی به موهاش زد و چند قدمی راه رفت و گفت میخوام جوری جیغ و داد را بندازی که مادرم باورش بشه بهت دست درازی کردم. اگر سر این شک کنه و بیا داخل، من دیگه نمیتونم کمکت کنم هما. میفهمی؟ جیغ بزن، فوش بده، هر کاری که به ذهنت میرسه تا مادرم باور کنه دارم به زور بهت دست درازی میکنم. از ترس نفسم داشت بند میومد. سری به نشونه تایید تکون دادم. جمیل به هم نزدیک شد و اشاره‌ای کرد و گفت شروع کن. تمام خشم و حرصم رو جمع کردم و مشت محکمی به سینه‌اش کوبیدم و فریاد زدم به من نزدیک نشو عوضی، به هم نزدیک نشو. میزدم و فوشش میدادم. جمیلم هرچند از کتک زدن من شوکه شده بود اما چیزی نگفت و اجازه داد خودم رو خالی کنم. چند دقیقه‌ای که گذشت اشاره‌ای به هم کرد و زمزمه کرد گریه کن، جوری که باور کنه تسلیمم شدی. گیج و سردرگم سعی کردم به بدترین اتفاقات ممکن فکر کنم و گریه کنم. جمیل که دید همکاری نمی کنم اون وسیله براق رو از جیبش در آورد و بدون اینکه به من بگه شلوارمو بالا زد و اون وسیله رو یه دفعه روی ساق پای سالمم کشید که باعث شد از درد فریادی بزنم. با حرص دستمال سفیدی از جیبش در آورد و به پام کشید و دستمالو تو جیبش گذاشت. بعدم با همون وسیله کوچیک براقی که توی دستش بود قسمتی از باند دور پای ضرب دیدم رو باز کرد و دور ساق پام بست و شلوارمو مرتب کرد. با حقیق نالیدم چه غلطی میکنی؟ خدا ازتون نگذره که این بلاها رو سرم میاری. مگه من چه گناهی کردم؟ جمیل اما در حالی که بلند میشد گفت وقتی همکاری نمیکنی چی کارت کنم؟ بعدم مادرم دستمال میخواست ازم. این ثابت میکنه من کاری که ازم خواسته بود و انجام دادم. میفهمی؟ با نفرت نگاش کردم و گفتم ازت بیزارم جمیل. الهی بدترین تابان رو بدی که اینجوری بازیم دادی. جمیل اما بی تفاوت از جا بلند شد. کمی موهاشو به هم ریخت و یقه لباسشو باز کرد. و با دست کمی یقه‌شو پاره کرد و رو به من گفت یکم سر و وضعتو به هم بریز. رو زمین بخواب تا لباست خاکی بشه. حواست باشه هما. چیزی درز بدی و مادرم بفهمه سری بد بلایی که ازش وحشت داری رو یکی غیر از من سرت میاره. با وحشت خودمو جمع جور کردم. از تصور چیزی که جمیل گفته بود وحشت کل وجودمو گرفته بود و بدنم عین سنگ سفت شده بود. به هر سختی بود به تقلید از جمیل دستامو بالا بردم و موهامو کمی پریشون کردم و رو سریمو از سرم انداختم و با دست محکم یقه‌مو گرفتم و مانتومو تا پایین پاره کردم طوری که 2-3 تا از دکمه‌هام کنده شد. مانتومو گوشه انداختم و پیراهنی که زیر مانتوم تنم بود و خاکی کردم تا همه چیز طبیعی به نظر بیاد. اما بازم میترسیدم.
وحشت داشتم که دستمون واسه رقیه خانم رو بشه و اونچه که جمیل گفته بود اتفاق بیفته. حدوداً نیم ساعتی جمیل مون داخل. بعد از اون چند تا نفس عمیق کشید و به سمت در رفت. اونقدر گریه کرده بودم و ترسیده بودم که دیگه جونی واسم نمونده بود و میدونستم رنگ به رو ندارم. جمیل که بیرون رفت، رقیه خانم با وقاحت داخل شد. با دیدن صورت رنگ پریده من پوزخندی زد و گفت: این تازه اولشه دختر جون، تازه اولشه. برو خدا رو شکر کن، تو رو دست محرمت دادم. اگر عین اون سلمان سگ پدر بودم باید میدادم دست 4 تا مرد قلدر تا به خدمتت برسن. با وحشت نگاش کردم. این زن بدجور منو میترسون. انگار کینه و عقده‌ای که توی قلبش داشت تمومی نداشت. حرفش رو زد و با وحشت عجیبی منو تنها گذاشت. با عجله به سمت در دویدم. مشت به در کوبیدم و التماسشون کردم منو از اونجا بیرون ببرن. اما صدای روشن شدن ماشین و دور شدنش از سوله امیدم و ناامید کرد. نمیدونستم باید چی کار کنم. چطور راه فراری پیدا کنم و خودم از شر آدمایی که کم از شیطان نداشتن نجات بدم. اونقدر خسته بودم و درد داشتم اما که روی زمین خوش خوابم برد. وقتی بیدار شدم تمام بدنم کوفته شده بود. نمیدونستم چه ساعتی از روزه و چند ساعت خوابیدم. واسه همین دوباره همونجا نشستم و حسابی گریه کردم. صدای موتور ماشین که به گوشم رسید به سختی از جا بلند شدم و لنگان لنگان به طرف در رفتم. گوشم رو روی در گذاشتم. صدای حرف زدن فاطمه و ابوذر می اومد. سری لامپ سوله رو خاموش کردم و گوشه پناه گرفتم. اگه درد پام نبود میتونستم یه جوری فرار کنم. اما درد پام امونم و بریده بود. در سوله که باز شد فاطمه با تعجب گفت: لامپش خاموشه. دستمو محکم روی دهنم گذاشته بودم تا صدای نفسامو نشنون و نفهمن کجا مخفی شدم. به محض اینکه پدرش وارد سوله شد خودمو به سمت در کشیدم و با تمام سرعتی که میتونستم بیرون دویدم. دیگه درد پام واسم اصلا مهم نبود. فقط میخواستم فرار کنم. میخواستم جونمو نجات بدم. چون اون رقیه‌ای که من دیده بودم هیچ ازش بعید نبود که 4 تا قلدر رو به جونم بندازه. صدای فریاد فاطمه و فحشایی که ابوذر نصیبم میکرد به صورتم اضافه کرد. باورم نمیشد با اون پای درد اینطور قدرتمند دارم میتوام. نمیدونستم باید کجا برم. فقط میخواستم از دستشون فرار کنم. اونقدر برای فرار کردم مصمم بودم که هیچ اهمیتی به درد پام نمیدادم و فقط میدویدم. تا چشم کار میکردم و بیابون بود و بیابون. هر آسون جلومو نگاه میکردم که از پشت دستی دور کمرم حلقه شد و متوقفم کرد. جیغی کشیدم و تقلا کردم از دستشون رها بشم. آقا ابوذر اما با حرص گفت: دختره احمق، کدوم گوری داری میری؟ بعدم کشون منو برگردون تو سوله. درد پام اونقدر زیاد شده بود که دلم میخواست اصلا اون پا رو نداشته باشم. فاطمه با دیدنم نگاه پرکینه‌ای به هم انداخت و گفت: من که گفتم ولش کنید از گشنگی سقط شه. شما اصرار کردی پتو و بالش و غذا براش بیاریم آقا. با نفرت نگاش کردم و توفی تو صورتش انداختم. بی شرف. الحق که دختر همون زنی که یه عوضی هستی. آقا ابوذر پرتم کرد تو سوله و پتو و بالش رو انداخت سمتم و با خشم گفت: غذا تو میدم سگای بیابون بخورن دختر یه هار نمک نشناس. بعدم در رو بستن و خیلی زود رفتن. تموم بدنم درد میکرد. حس میکردم مچ در رفته یه پام شکسته و آسیب اساسی دیده. اشتباه کرده بودم که تو تاریکی شب بدون فکر و با پای در رفته میخواستم فرار کنم. باید کمی صبر میکردم تا وضعیت پام بهتر بشه و بعد برنامه‌ای برای فرار میچیدم. فردای اون روز آقا ابوذر همراه زینب غذامو آوردن. زینب ظرف غذا به دست وارد سوله شده بود و آقا ابوذر جلوی در ایستاده بود. میترسید من بخوام فرار کنم. واسه همین عین سگ نگهبان جلوی در کشیک میکشید. زینب که سینی رو گذاشت جلوم ناخودآگاه گرگم گرفت و نالیدم: زینب جان کمکم کن. تو خوب میتونی، من بیگناهم. کمکم کن عزیزم. مادرمو خبر کن. زینب با نگرانی نگاهی به پشت سرش انداخت و زمزمه کرد: آدرسشو بده عزیزم. خواستم آدرسو بدم که آقا ابوذر صداشو تو سرش انداخت و داد زد: ایستادی چی کار زینب؟ غذاشو بده، زود باش بریم. بی پروا گفتم: دستشویی دارم. از دیروز نذاشتید برم دستشویی. آقا ابوذر کلافه گفت: زینب کمکش کن بیاد بیرون بره دستشویی. هی دختر حواست باشه، بخوای بازی در بیاری با همین ماشین از بینت میبرم. با کینه زیر لب و شینه سرش کردم و با کمک زینب از جا بلند شدم. دیگه حتی اگر میخواستمم نمیتونستم فرار کنم.
مچ پام به شدت ورم کرده بود و کبود شده بود. جوری که مجبور شده بودم شلوارمو بالا بزنم. از درد حتی نمیتونستم لحظه‌ای روی پام بایستم و به اجبار خودم رو روی زینب انداخته بودم. از آقا ابوذر که فاصله گرفتیم تون آدرس خونه هانیه رو که از حفظ بودم به زینب دادم و گفتم التماست میکنم زینب، خواهری رو در حقم تموم کن و نجاتم بده. تا عمر دارم دعاگوتم. زینب آدرس رو زیر لب تکرار کرد و با اطمینان گفت قصه نخور زن داداش، من به عمد امروز اومدم اینجا تا بلکه بتونم کمکت کنم. اشاره‌ای به در آهنی سرویس کرد و گفت برو زود کارتو بکن، آقام شک نکنه. ازش تشکر کردم و رفتم تو سرویس. دعا می‌کردم زینب پشیمون نشه و کمکم کنه تا بتونم از دست خانواده‌اش خلاص شم. با کمک زینب برگشتم تو سوله و بعد از رفتنشون با ولع مشغول خوردن غذام شدم. اونقدر گرسنه بودم که برام مهم نبود چه غذایی جلومه. تون خوردمش و گوشه‌ای دراز کشیدم. انتظار. بدترین درد دنیا انتظار بود. گوشمو تیز کرده بودم تا اگر صدای ماشین یا آدمی رو شنیدم ازشون کمک بخوام. از طرفی امید داشتم هانیه به کمکم بیاد. اما نه اون روز و نه 2 روز بعدش خبری از کسی نشد. دیگه برای غذا دادنم زینب نمی اومد. یا خود رقیه می اومد یا فاطمه. و من دیگه مطمئن شده بودم که زینب نتونسته کمکم کنه و احتمالاً سر مچشو گرفتن. نمیدونستم تا کی میخوان منو اونجا نگه دارن و اصلا هدفشون از نگه داشتنم تو اون سوله چیه. نه جواب سوالاتمو میدادن، نه حاضر بودن منو از اونجا ببرن بیرون. حتی اونقدر بیرحم بودن که حاضر نبودن مسکنی بهم بدن تا از درد پام خلاص بشم. روز 4 بود که تو اون سوله بودم. حس می‌کردم اما 1000 سال از روزی که مادرمو دیده بودم گذشته. در روز یه بار اجازه داشتم تا سرویس برم و یه بارم بهم غذا میدادن. درک این همه بیرحمی و قساوت برام غیر ممکن بود. دلم می‌خواست بدونم سلمان با خواهر این زن چه کرده که تلافیشو دارن سر من از همه جا بی خبر در میارن. 1 ساعتی از رفتن ابوذر و فاطمه گذشته بود. دیگه امیدی به زینبم نداشتم و منتظر بودم ببینم ته این ماجرا به کجا کشیده میشه. و مرتب به خودم لعنت میفرستادم که چطور همچین حماقتی کردم و پای اون سفره عقد لعنتی نشستم. به خیال باطل خودم میخواستم خودم رو از دست خانم جون نجات بدم. اما بعدتر تو چنان هچلی افتاده بودم و چنان ماجرای مرموز و وحشتناکی که هیچ امیدی به نجات نداشتم. تو حال و هوای خودم بودم که صدای موتور ماشین به گوشم رسید. نور امیدی تو دلم روشن شد. به سختی با کمک دیوار از جا بلند شدم و درست لحظه‌ای که میخواستم به سمت در برم صدای موتور ماشین خاموش شد. نزدیک در شدم و گوشم رو روی در گذاشتم. جناب سربان، همینجاست. آدرسی که بهم دادن اینه. نمیدونم صدای کی بود، اما حدس میزدم ایمان باشه. با هیجان مشتی به در کوبیدم و فریاد زدم من اینجام، تو رو خدا در رو باز کنید. تمام بدنم میلرزید. صدای مردونه‌ای ازم خواست از در فاصله بگیرم و بعد از چند ثانیه صدای شکستن قفل در به گوشم رسید و پشتبندش در سوله باز شد و همونطور که حد زده بودم ایمان اولین نفری بود که داخل شد. اونقدر حالم بد بود و اونقدر احساس بی‌پناهی می‌کردم که ناخواسته وقتی به هم نزدیک شد خودم رو تو بغلش انداختم و با صدای بلندی زدم زیر گریه. ایمان اول شوکه شد ولی بعد دستی به سرم کشید و زمزمه کرد آروم باش، تموم شد. همه چی تموم شد. الان میریم خونه. دیگه جات امنه. گریه نکن. آرامشی که مدت‌ها ازم دریغ شده بود با حرف و دلداریای ایمان انگار دوباره به قلبم برگشت. خجالت زده از کاری که کرده بودم سری خودم رو عقب کشیدم. چند روز بود حمام نرفته بودم و قطعا بدنم بوی بدی میداد. شرمنده از نزدیک شدنم به ایمان زیر لب معذرت خواهی کردم و کنار کشیدم. ایمان لبخند مهربونی زد و گفت حالت چطوره؟ خیلی اذیت شدی؟ اشاره‌ای به پام کردم و گفتم حس می‌کنم از درد شدید دیگه پامو حس نمی‌کنم. ایمان با دقت پامو نگاه کرد و گفت باید بریم بیمارستان. انگار بدجور شکسته. با کمکش از سوله بیرون زدم. یه افسر پلیس و یه سربازم همراهش بودن. سوار ماشین که شدم افسر به هم نزدیک شد و گفت خانم، کی شما رو تو این سوله زندانی کرده بود؟ علت کارش چی بوده؟ گلوم خشک بود. به سختی گلویی صاف کردم و ماجرا رو مختصر براشون تعریف کردم. ایمان آدرس خونه ابوذر رو به افسر داد و قول داد به محض اینکه کمی حالم مساعد شد برای شکایت بریم اداره آگاهی. دلم میخواست همون لحظه برم و ازشون شکایت کنم.
اما درد پام که دیگه واقعا طاقتم رو تاق کرده بود باعث شد این کار رو به زمان دیگه موکول کنم. ایمان که کنارم نشست نفس راحتی کشیدم. حس می کردم کنار این مرد جام امنه. مردی که همین چند روز پیش وقتی دیده بودمش هیچ ازش خوشم نیومده بود. اما برخلاف حس بدی که از روز اول نسبت به جمیل داشتم، از بودن کنار این مرد احساس آرامش می کردم. دیگه جام امن بود و این امنیت رو با هیچ چی تو دنیا عوض نمی کردم. ماشین که به حرکت در اومد با صدای آرومی گفتم هانیه کجاست؟ چرا خودش نیومد؟ ایمان نفس عمیقی کشید. لعنت به این کینه و نفرت که تمومی نداره. اون مادر شوهر عوضید بعد از رفتن تو زنگ زد به هانیه. نمیدونم چی بهش گفت که قلبش گرفت و بردیمش بیمارستان. امروز تازه یکم رو به راه شده و آوردنش تو بخش. اش نشست روی گونم و گفتم مشکل رقیه با مادر من چیه؟ انتقام چی رو میخواستن از من بگیرن؟ ایمان مکسی کرد و دستشو دور فرمون محکمتر حلقه کرد و بعد گفت چون من جسته گریخته از ماجراها خبر دارم بهتره صبر کنی هانیه حالش بهتر بشه و خودش شریانو بهت بگه. فقط اینو میدونم که مادر جمیل بی خود و بی جهت از این خانواده کینه به دل داره. همه چیز سوء تفاهم بوده و بارها هانیه و سلمان براشون توضیح دادن. اما قبول نکردن دیگه. مکسی کردم و گفتم زینب بهت خبر داد؟ کی؟ زینب خواهر جمیل. نه بابا. گفتم که رقیه یه چیزایی به هانیه گفته بود. امروز که هانیه حالش رو به راه‌تر شد و تونست صحبت کنه بهم گفت رقیه گفته میخواد انتقام خواهر جوون مرگ شده‌ش رو از تو بگیره. بعدم گفت بیام دنبالت. راستش من این مدت 2-3 بار اومده بودم سمت خونه جمیل. منتها نمیدونستم بیام جلو و در بزنم یا نه. امروز که رفتم رقیه در رو باز کرد و گفت هما رو فرستادیم به درک. منم جوشی شدم و باهاش دهن به دهن شدم. بعدم برگشتم بیمارستان. اونجا بود که هانیه گفت ابوذر کل دار و ندارش رو از دست داده. فقط یه سوله از پدرش به ارث برده که حدس میزنه تو رو برده باشن اونجا. منم به امن پلیس رو خبر کردم تا مدرکی برای متهم کردن اون خانواده داشته باشم. هرچند مطمئن نبودیم که اینجا باشی. اما خب جز اینجا جای دیگه‌ای هم به ذهنمون نمیرسید. ایمان به اینجا یه حرفش که رسید دست روی دست سردم گذاشت و با محبت گفت دیگه نگران هیچی نباش. دیگه اجازه نمیدیم برگردی خونه اونا. از اولم نباید برمیگشتی. منتها هانیه به خیال خودش میخواست همه چیزو دوستانه و دور از چشم رقیه تموم کنه. میترسید با نگه داشتن تو فهمیدن رقیه اونا سر لج بیفتن و راضی به طلاقت نشن. خیره شدم به دستای مردونش. یه حال بدی داشتم. یه حس بدی اومده بود سراغم. من یه زن شوهردار بودم. اما انگار سالها بود شوهرمو از دست داده بودم و حالا با وجود عذاب وجدانی که داشتم اما دلم واسه مرد با محبتی که کنارم نشسته بود و روز اول وقتی دیده بودمش هیچ ازش خوشم نیومده بود لرزیده بود. تشری به خودم زدم و دستمو از زیر دستش بیرون کشیدم. ایمان اما انگار به من به چشم یه دختر بچه مظلوم و ستم دیده نگاه میکرد. تو چشماش هیچ فرقی از خاطرخواه بودن که من انتظار داشتم ببینم نبود. نگاهش شاید نگاه یه برادر به خواهر ناتنیش بود. آهی کشیدم و سرم رو به پشتی صندلی تکیه دادم و به این فکر کردم که من اونقدر تو زندگیم کم بوده محبت داشتم که با کوچکترین محبتی جذب آدما می شدم. و بدتر از اون فکر می کردم اونا هم سریع همین حس و نسبت به هم دارن و جذبم شدن. اما اینطور نبود. ایمان سرعت ماشین رو بیشتر کرد و جلوی بیمارستانی نگه داشت و گفت هانیه اینجا بستریه. باید بریم اول دکتر یه نگاه به پات بندازه بعد برمت پیش مادرت تا دلش آروم بگیره. در ماشین رو باز کردم تا پیاده شم. اما از درد نمیتونستم حتی پامو واسه یه لحظه رو زمین بذارم. ایمان که وضعیتمو دید اومد جلو و دست انداخت زیر بازوم و گفت بیا تا جلوی در بریم بعد میگم پرستار ویلچر بیاره. دست دور کمرم انداخت. بیخبر از قلبی که ضربانش به اوج رسیده بود و عرقی که از هیجان روی تنم نشسته بود. با کمک 5 قدمی رفتم تا بالاخره پرستاری ویلچر آورد و روی اون نشستم. متاسفانه پام دچار شکستگی شده بود و مجبور به گچ گرفتنش شدم. با مسکنی که تو سرمم ریختن درد پام بعد از روزها تا حد زیادی کم شد. بعد از گچ گرفتن پام به اصرار خودم روی ویلچر نشستم تا به دیدن هانیه برم. هرچند ایمان رفته بود و خیالش رو راحت کرده بود که حال من خوبه، اما دلم میخواست خودم ببینمش. وارد اتاقش که شدم با دیدن صورت رنگ پریده و لاغر شدهش ناخودآگاه گریم گرفت. نزدیکش که شدم هانیه نیمخیز شد و محکم دستامو گرفت و با گریه گفت ببخش منو جونم.
ببخش که تو رو به این حال روز انداختم. من فکر می‌کردم میتونم با اون مردک طماع بی همه چیز کنار بیام. فکر می‌کردم با وعده پول میتونم ساکتش کنم و دور از چشم رقیه طلاق تو بگیرم. اما اشتباه می‌کردم عزیزم. ایمان اخماشو کرد تو هم و گفت قرار شد گریه و بیقراری نکنید. وگرنه هما رو میبرم خونه و تا موقع ترخیص اجازه دیدنشو ندارید. هانیه اشکاشو پاک کرد و با صدای گرفته‌ای گفت بذار چند ساعتی اینجا بمونه عزیزم. میخوام یکم باهاش حرف بزنم. به پرستارم بگو ببین میتونم به بهونه یه پای شکستشو حال و روزه به هم ریختش تا شب همینجا بستریش کنن یا نه. چند روز بود حمام نرفته بودم و حالم داشت از خودم به هم میخورد. واسه همین سری مخالفت کردم و گفتم من خیلی خستم. چند روز لباسم هم عوض نکردم. اگه اجازه بدید امروز برم خونه یکم سر و وضعم که مرتب شد میام دیدنتون. هانیه هل زده گفت خدا مرگم بده. به خدا اصلا حواسم نبود. برو عزیزم. منم فردا ترخیص میشم میام خونه. بعد مفصل با هم حرف میزنیم. بعدم رو کرد به ایمان و ادامه داد ببرش خونه. به منیره بگو در اتاق منو باز کنه تا هما راحت باشه. هرچی خواستم در اختیارش بذارید. دخترکم امانت دست تو ایمان. نمیخوام هیچ کم و کسری داشته باشه. ایمان لبخندی زد. چشم نجلا خانم. با تعجب گفتم نجلا کیه؟ هانیه لبخند محوی زد و گفت اسم دوم منه. بعد برات تعریف میکنم. دیگه دوست ندارم کسی منو نجلا صدا بزنه. تو کل این سالها آرزوم بود یکی به هم بگه هانیه. اما مجبور بودم از هویت خودم فرار کنم. الان دیگه دلیلی برای فرار کردن ندارم. هانیه صدام کن ایمان جان. ایمان چشمی گفت و کمک کرد تا از بیمارستان بیرون بریم. طبق سفارش هانیه، منیره و ایمان 6 تنگ حواسشون به من بود تا چیزی کم و کسر نداشته باشم. با کمک منیره پای گچ گرفتم و با پلاستیک کامل پوشوندم و روی کرسی پلاستیکی نشستم و حمام کردم. منیره برام یه دست لباس نو آورد و با گفتن اینکه لباس هانیه است کمکم کرد لباسو بپوشم. و بعدم بدون اینکه من حرفی بزنم موهامو شونه زد و برام خوش کرد و بافت. تازه کارم تموم شده بود که ضربه‌ای به در خورد و با اجازه منیره ایمان سرکی به داخل کشید. نهار چی میخوری برم بگیرم؟ نگاهی به ساعت انداختم و گفتم این ساعت نهار کجا بود؟ کم کم وقت شامه. منیره خبر نداشته تو میای. شامش طول میکشه حاضر شه. میرم واسط کباب میگیرم و میام. کباب که دوست داری؟ شونه بالا انداختم و گفتم بعدم نمیاد. رفت و برگشت ایمان نیم ساعتی طول کشید. بعد از نیم ساعت با چند سیخ کباب و چند سیخ دل و قلبه برگشت. نشست تو اتاقم تا غذامو بخورم. تازه داشتم انرژی میگرفتم که صدای زنگ مکرر خونه اضطراب و دلهره بدی به جونم انداخت. اتاق هانیه طبقه دوم خونه بود و از پنجرش به کوچه دید داشت. ایمان با نگرانی نگاهی به کوچه انداخت و گفت رقیه و جمیل پشت درن. وحشت زده چنگی به لباسم زدم و گفتم تو رو خدا نذار بیان داخل. ایمان بی توجه به من موبایلشو در آورد و مشغول شماره گرفتن شد. الو مصطفی کجایی؟ هر جا هستی آب دستته بذار زمین. تا 2 دقیقه دیگه بیا اینجا. خونه خانم. تلفن قطع کرد و خطاب به من گفت نگران نباش. زنگ زدم وکیل هانیه بیاد. بعدم در اتاقو باز کرد و با صدای بلندی منیره رو صدا زد. منیره درو باز نکن تا مصطفی از راه برسه. با نگرانی مشغول جویدن ناخنم شدم. ایمان تشری به هم زد. چت شده هما؟ هیولا دیدی مگه؟ گفتم به خدا که کم از هیولا ندارن. تو نمیدونی من چی میگم. من دوروی این خانواده رو دیدم. واسه همین الان در حد مرگ ازشون وحشت دارم. مخصوصا از رقیه که مشخص کینه عمیقی داره. نگران نباش. مصطفی از طرف من ازشون شکایت کرده. حکم جلب ابوذرم گرفته. احتمالاً گرفتنش اینا هم اومدن واسه دعوا. با تعجب گفتم به خاطر زندونی کردن من گرفتنش. چرا با رقیه و جمیل کار نداشتن؟ ایمان کلافه گفت نه به خاطر تو نبوده. به هانیه بدهکار بوده. گویا چند ماه قبل به بهونه راه اندازی کار جدید مبلغ هنگفتی از هانیه قرض میگیره و در قبال شک و سفته میده. موعد چکش سر اومده. من که دیدم خبری از تو نیست و به اون گوشی جواب نمیدی و هانیه هم رو تخت بیمارستانه چون میدونستم علت حال بدش حرفای رقیه است. مصطفی رو فرستادم چک و گذاشت اجرا و حکم جلبش رو گرفت. چند دقیقه گذشته بود و هنوز جمیل و رقیه دم در بودن و دستشون مدام روی زنگ بود.
ایمان اما با خونسردی داشت از پنجره نگاهشون میکرد. کمی بعد سرکی تو کوچه کشید و گفت بالاخره مصطفی اومد. من میرم پایین. ترسیده گفتم نرو، ممکنه بلایی سرت بیارن. خندید و بازوشو جلو آورد و گفت یه نگاه به بازوی ورزشکاری من بنداز. اون جمیل پوفیوس صداش در بیاد یه مشت نثارش میکنم تا بره بغل مامان جونش. لبخند کمجونی به شوخیش زدم و به اجبار راضی شدم به رفتنش و گفتم پس لطفاً صندلی منو بذار جلوی پنجره تا صداتون رو بشنوم، وگرنه از نگرانی و بیخبری دق میکنم. ایمان با خنده گفت الحق که جون به جونتون کنن، شما خانوما فضولید. بعدم کمکم کرد تا برم جلوی پنجره و پنجره رو هم باز کرد و سرکی تو حیاط کشید و با لحن مسخره‌ای گفت جات خوبه؟ دیداری به همه چیز؟ بگم یکم بیان جلوتر تا خوب همه چیزو ببینی؟ اصلا نمیفهمیدم تو اون شرایط چطور میتونه اینجور لودگی کنه. رو ترش کردم و جوابشو ندادم. من از نگرانی داشتم خفه میشدم و اون مسخره بازیش گل کرده بود. از پنجره چشمم به ایمان افتاد که در حیاطو باز کرد و تا جمیل بخواد بهش حمله ور بشه سری مشتی حوالش کرد. مشتی که دلم رو خنک کرد. از ماشینی که اونور کوچه پارک بود مرد جوونی پیاده شد و به کمک ایمان رفت. صدای داد و فریاد جمیل و جیغ جیغ کردن و رقیه خانم خیلی واضح به گوشم میرسید. مشخص بود هنوز خبر ندارن که من تو سوله نیستم، چون حرفی از من نمیزدن. تمام دار و ندار شوهرمو گرفتید بس نبود، حالا انداختینش زندون. جمیلم دستشو جلوی بینیش گرفته بود و روی زمین نشسته بود. افسوس خوردم که پام شکسته و نمیتونم برم این صحنه رو از نزدیک ببینم. وکیل هانیه با جدیت رو به رقیه گفت خانم بیشتر از این واسه خودت شر درست نکن. بخوای کلی بازی را بندازی زنگ میزنم پلیس تا بیاد به جرم مزاحمت جفتتون رو بندازه هلفتونی. شوهرت چک کشیده، موعد چکش رسیده و پاسش نکرده. الانم داره تاوانش رو پس میده. شما به چه حقی مزاحم موکل من شدید؟ رقیه اما با خشم گفت برو بگو خود هرزه هر جاییش بیاد. برو صداش کن اون مادر مرده رو که ای کاش خودشم موقع جنگ سقط شده بود. تا این همه بدبختی به بار نمی آورد و چند تا خانواده رو به خاک سیاه نمیشون. وکیل هانیه کمی نزدیک رقیه شد و نمیدونم چی بهش گفت که رقیه نگاه تندی بهش انداخت و گفت حرف مفت نزن مرتیکه. اون زنک گور نداشت که کفن داشته باشه. بچهش کجا بود؟ ایمان با خشم گفت همون بچه شما رو رسوا میکنه. منتظرم ببینم روزی رو که به دست و پاش افتادی واسه رضایت دادن. میخوای راست و دروغ حرفم رو هم بفهمی؟ یه سر به صورتون بزن. اون وقت حساب کار خوب دستت میاد. البته حساب اصلی بعد از طرح شکایت دستت میاد. رقیه کمی دیگه داد و بیداد کرد. ایمان که دید حرف تو سرش نمیره وکیلو کشون تو خونه و درو محکم بست و با صدای بلندی فریاد زد تا وقتی برم بالا فرصت دارید. رفتم بالا، اگر با صداتون مزاحمم شد زنگ میزنم پلیس بیاد. همین امروزم هما رو میبرم برای طرح شکایت. از من گفتن. با نگرانی پنجره رو بستم. دلم نمیخواست بدونن من اینجا. هرچند به زودی میفهمیدن اما دلم نمیخواست این حرفا از زبون ایمان بشنود. احساس امنیت نمیکردم. حس میکردم میان و منو از اونجا میبرن و بلایی سرم میارن. اما ایمان خیالم رو راحت کرده بود که کسی نمیتونه کاریم داشته باشه و جام تو اون خونه کاملا امنه. با مسکنایی که خورده بودم اون شب خیلی زود خوابم برد. وقتی بیدار شدم آفتاب تا وسط حیاط اومده بود و ساعت از 12 ظهر گذشته بود. کش و قوسی به بدن خسته و کوفتم دادم و به سختی با کمک عصا از جا بلند شدم. قرار بود ایمان یه صندلی چرخدار برام بگیره تا بعد از اومدن هانیه به یکی از اتاقای پایین نقل مکان کنم. هرچند طبقه بالا کاملا مجهز بود و حتی آشپزخونه سبا هم داشت. اما ایمان میگفت فاین باشی بهتره. اینطور میتونی تو حیاط چرخی بزنی و آب و هوایی عوض کنی. منتها من میخواستم موقع ترخیص هانیه بالا باشم تا برام از گذشته و اتفاقاتی که ما رو به اینجا رسونده بود بگه. از اون همه سوال و فکر و رازی که تو سرم بود و از هیچ کدوم سر در نمی آوردم. ساعت نزدیک به 2:30 ظهر بود که هانیه و ایمان رسیدن خونه. منیر اسفند دود کرد و با شوق از هانیه استقبال کرد. مشخص بود هم ایمان و هم منیره به شدت به هانیه علاقه دارن. چون تو همون یه روزی که اونجا بودم دیده بودم چطور منیره به هم ریخته است و پریشون حاله. دل تو دلم نبود تا زودتر هانیه بیاد بالا. در اتاق که باز شد با شوق جواب سلامش رو دادم و با کمک صندلی که ایمان گرفته بود خودمو بهش نزدیک کردم. هانیه روی صندلی رو برون نشست و بغلم کرد. آخ که دلم لک زده بود واسه بغل کردن دختر.
آخ که با این حرفش اش نشست روی گونم. حسرت سالهایی که بی مادری کشیده بودم بعد جور به دلم بود. حسرتی که هیچ جور از بین نمی رفت. ایمانداروهای هانیه رو کنار تختش گذاشت و گفت یادت که نرفت دکتر چی گفت؟ اضطراب و دلهره و هیجان ممنوع. اگر فکر میکنی با تعریف گذشته حالت بد میشه لطفاً بذارش واسه یه وقت دیگه. چه عجله‌ای داری؟ هانیه نفس عمیقی کشید و گفت نه جونم، باید حرف بزنم. میخوام از تک تک دردای گذشته بگم بلکه بار قلبم سبک بشه. میشه ما رو تنها بذاری عزیزم؟ ایمان سری تکون داد و کمک کرد هانیه روی تخت بشینه و خودش از اتاق بیرون رفت. هانیه دست دراز کرد و دستمو تو دستش گرفت. خیره شد به یه نقطه و حس کردم به گذشته های دور سفر کرد. به روزایی که نمیدونه سرنوشت براش چه بازیایی داشته. به گذشته‌ای که سرنوشت و زندگی چند نفر رو از این رو به اون رو کرده بود. به روزهای خوش بچگی. به روزهایی که قبل از شروع اون جنگ لعنتی بود. قبل از آوار شدن بلا و بدبختی. قبل از اون روزهای تلخ و خفتبار. گذشته‌ای که گاهی با لبخند ازش یاد می‌کرد و گاهی با یادآوریش به پهنای صورت اشک می‌ریخت. پس حالا بریم تا از زبان هانیه از گذشته‌ها تا امروز رو بشنویم. تو یکی از روزهای سرد زمستون سال 1342 به دنیا اومده بودم. توی خانواده شلوغ و پر جمعیت. 3 برادر داشتم، 2 خواهر. من بچه آخر خونه بودم. اونقدر تو خانواده عزیز بودم که کسی از گل نازکتر نمیتونست بهم بگه. زندگی بدون هیچ اتفاق خاصی درگذر بود. کل خوشیم بازی کردم با بچه‌ها تو کوچه پس کوچه های محلمون بود. تحتقاری بودم و کسی بهم سخت نمیگرفت. مخصوصا که آقا جونم میگفت شبیه مادر خدا بیامرزمی و جور دیگه‌ای دوستم داشت. یادم روزایی که هوا خنک بود، مادرم بساط شام رو تو حیاط برپا میکرد. حنیفه خواهرم موقع شام و نهار که میشد میومد تو کوچه و منو کشون میبرد تو خونه. مجبورم میکرد دست و صورتمو بشورم و کنارش بشینم و به قول خودش عین آدم غذا بخورم. دنیا برام قد محله‌ای بود که توش زندگی میکردیم. همونقدر کوچیک و بی‌هیاهو و پر از شادی. میرفتم مدرسه و به زور و اجبار خواهرها تا قبل از خواب مشقامو مینوشتم. گاهی هم حنیفه حریفم نمیشد و مجبور بود خودش مشقامو بنویسه و من غرق خوشی بیشتر از همیشه بازی میکردم. 7 سنگ و لیلی بازی میکردیم. تو کوچه پس کوچه ها قایم موشک بازی میکردیم و خاله بازی. دنیایی داشتیم واسه خودمون. نه از غم روزگار چیزی میفهمیدیم، نه از بازی سرنوشت. اولین بار سلمان رو تو همون کوچه پس کوچه ها حین توپ بازی کردم با بچه ها دیدم. یادم 10 سالم بود. اما چون ریز نقش بودم هنوزم مجوز بازی کردن تو کوچه رو داشتم. یادمه تو دروازه ایستاده بودم و چون صاحب توپ بودم داشتم رئیس بازی در می آوردم که صدای بمی به گوشم رسید. دخترا رو چه به فوتبال. دست به کمر به سمت صدا برگشتم و با زبون درازی گفتم فضولی مگه؟ یالا برو کوچه خودتون بازی کن. حق به جانب توپ گرون قیمتش رو انداخت زیر پاش. بچه‌ها با دیدن توپش از دور من پراکنده شدن و به سمتش رفتن. حدوداً 16-17 سالش بود و پشت لبش تازه در اومده بود. محلمون همینجاست. بعد اشاره‌ای به خونه نوسازی کرد که به تازگی صاحباش اسباب کشی کرده بودن و با غرور گفت خونه ما اونجاست. بعدم پسرای بزرگتر رو با خودش برد سمت دیگه ی کوچه و مشغول بازی کردن شدن. با کینه نگاش کردم. اومده بود بازی ما رو خراب کرده بود و هم بازیامو برده بود. از بین اون همه دختر تنها دختری که فوتبال بازی میکرد من بودم. و حالا همه پسرا رفته بودن و من تک و تنها مونده بودم. از لجم سنگی برداشتم و کمی بهش نزدیک شدم. و تا دیدم داره مسخرم میکنه و به چشمای پر از اشکم میخنده سنگو به طرفش پرتاب کردم. صدای دادش رو که شنیدم دیگه منتظر نموندم ببینم چی به سرش اومده. به سرعت توپ پلاستیکی زوار در رفتم اونو برداشتم و فرار کردم سمت خونه. بعد از اون ماجرا همش منتظر بودم اون پسر با پدر و مادرش بیان سر وقتم. از پسرای همسایه شنیده بودم ابروش شکسته و کلی هم مایه قرمز ازش اومده. چند روزی از ترسم نرفتم تو کوچه واسه بازی. بعد از چند روز وقتی دیدم خبری نیست برگشتم تو کوچه. یه مدت ندیدمش. انگار امتحاناتش شروع شده بود. سال آخر مدرسه‌اش بود و بچه‌ها میگفتن خیلی هم درسش خوبه. چند ماه بعد که دیدمش توجهم به شکستگی ابروی راستش جلب شد. واسه اولین بار تو عمرم اون روز بود که خجالت کشیدم. اونم به محض دیدنم ایستاد و خوب خیره نگام کرد. منم واسه فرار از نگاه خیره‌اش برگشتم خونه. و همون دیدار جرقه عشقی رو بین من و سلمان زد
که هیچ چیز و هیچ کسی نتونست نابودش کنه. سلمان تک فرزنده خانواده ثروتمند بود. مادرش اصالتاً اهل شهر ما بود، اما خونه زندگی اصلیشون مرکز استان بود. هر از گاهی تعطیلات عید و تابستونا می اومدن شهر ما و من هر بار با دیدن سلمان حس می کردم چیزی درون قلبم به لرزه در میاد. تنها پسری بود که ازش خجالت می کشیدم. تنها کسی که جلوش نمیتونستم زبون درازی کنم. شایدم تنها کسی بود که جلوش هانیه بودم. یه دختر واقعی. یادم انقلاب که شد اونقدر تو عالم بچگی خودم بودم که نه از دین و مذهب چیزی میدونستم، نه از تغییر رژیم و اینجور چیزا. آقا جون نگران بود. سعید، برادر بزرگم، سرش باد داشت. مدام میرفت تهرون و برمیگشت. از عقایدی حرف میزد که من اون روزا چیزی ازش نمیفهمیدم. بگیر و ببندای بعد از انقلاب که شروع شد، سعید و مسعود، دو برادر بزرگم، غیر قانونی از ایران فرار کردن. سعید اما تو راه بهش شلیک شد و از بین رفت و مسعود به سختی تونست خودشو به ترکیه برسونه و بعدها تونست بره بلژیک. تا 10 سال قبل هر از گاهی زنگ میزد، اما الان خیلی سال ازش خبر ندارم. نمیدونم زنده است یا نه. تا جایی که ازش خبر داشتم میدونستم ازدواج کرده. 3 تا دخترم داره. زنش هم ایرانی بود. بگذاریم. بعد از فوت سعید و خاک کردنش با 1000 جور ترس و دلهوره و فرار مسعود، مادرم دووم نیورد. یه شب خوابید و صبحش دیگه بیدار نشد. دغمر شد از نبودن 2 تا پسر بزرگش. زندگیمون از هم پاشیده شده بود. من یه شب بزرگ شده بودم غمخوار پدر و همراز خواهرام. وقتی هر کسی گوشه‌ای در عزای عزیز از دست دادش بود، من کارای خونه رو می‌کردم. دلم نمی‌خواست در نبود مادرم خانواده‌مون از هم بپاشه. اما هیچ چیزی دست من نبود. خواهر بزرگم قبل از شروع جنگ بدون مراسم رفت سر زندگیش. چند سالی بود عقد کرده بودن و با مرگ سعید و مادرم دیگه نخواست اون ماتم کده بمونه. رفت سر خونه زندگیشو. بعد از شروع جنگ از ترس جون شوهرش از ایران رفتن لبنان و تا چند سال اونجا زندگی کردن. بعدم رفتن سوریه. حالا دیگه من مونده بودم و حنیفه، خواهر دومم. جنگ که شدت گرفت، اول برادر کوچیکم رفت جبهه. هممون مخالف رفتنش بودیم. ما تو اون چند سال کم عزیز از دست نداده بودیم. اما برادرم رفت و 3 ماه بعد جسم بیجونش رو برامون آوردن. روزای تلخی بود. روزای تلخ و سختی که کمتر کسی میتونه زنده ازش بیرون بیاد. من و خواهرم تمام تلاشمون رو میکردیم تا آقا جون رو از دست ندیم. آقا جونی که روز و شب مرثیه میخوند و در عزای 3 پسر و زنش حتی تا لحظه مرگش سیاهش رو از تن در نیورد. جنگ شدت گرفته بود و کم کم عراقی‌ها به بعضی از شهرهای مرزی نفوذ میکردن. آقا جون اما دلش نمیخواست خونه‌ای که براش یادآور خاطرات خوش گذشته بود و رها کنه و از اونجا فرار کنه. میگفت باید بی غیرت باشم که فرار کنم و خاکم و تحویل اجنبی‌ها بدم. تا لحظه آخر موند. هرچی فامیل و دوست و همسایه بهش میگفتن کارت اشتباهه و به خاطر 2 تا دختر جوونت باید جونتو برداری و از این شهر بری، به گوشش نمیرفت. مدتی گذشته بود و تو همون بلبشو حنیف خواهرم نامزد کرده بود. نامزدش از اقوام دور مادر سلمان بود. تو مراسم عقدش سلمانو از روی ابروی شکستش شناختم. وقتی دیدمش انگار جرقه‌ای توی قلبم زده شد. هر دو عاشق هم شدیم. سلمان به بهونه‌های مختلف می اومد شهر. نامه میدادیم و گاهی تو کوچه پس کوچه ها با هم وعده میذاشتیم. دلنگران آقا جون بودم که بعد از رفتن حنیفه تنها میشد. اما سلمان قول داده بود هوای آقا جونمو داشته باشه. میگفت عروسی میکنیم میریم اهواز و آقا جونتو میبریم پیش خودمون. بالاخره بعد از مدتی عقد کردیم. خانواده‌اش مخالف بودن، اما نتونستن جلوی سلمانو بگیرن. بعد از عقد دیگه سلمان رسما خونه ما زندگی میکرد. با اینکه ما رسم نداشتیم تو عقد کنار هم باشیم، اما بعد از فوت برادرم خونه حسابی خالی شده بود و آقا جون خودش از سلمان خواست بیاد و پیش ما باشه. جنگ بود، آوارگی بود، 1000 جور دلیل برای شکستن و از پادر اومدن بود. اما عشق قدرت عجیبی به ما بخشیده بود. مدتی از عقدمون گذشته بود. سلمان سربازی نرفته بود و دست و دلش میلرزید که یه روز بگیرنش و ببرنش سربازی. واسه همین کمتر از خونه بیرون میرفت. پدرش هم با اینکه اصلاً به این ازدواج رضایت نداشت، اما در تلاش بود ما رو برای مدتی از ایران خارج کنه. تابستون بود و سلمان برای خرید یه قطعه از کولر از خونه بیرون زده بود، اما رفت و دیگه برنگشت. برده بودنش شبهه. 1 ماه بعد زنگ زد و خبر سلامتیشو داد. گفت جام خوبه، نگرانم نباش.
اما مگه میشد نگرانش نباشم؟ بعد از دیدن جسم بیجون مسعود مگه میتونستم قصه سلما رو نخورم؟ پیشروی عراقی‌ها که بیشتر شد، آقا جون یه اتاق مخفی تو خونه ساخت. از پشت پرده‌ای که تو مطبخ بود، راهروی بلندی ما رو به اتاقی که زیر مطبخ بود میرسون و به خیال خودمون اونجا جامون امن بود. اما صحیح خیال باطل. یه روز با صدای جیغ و فریاد زنی که میگفت عراقی‌ها حمله کردن چشم باز کردیم. آقا جون به هر زوری بود منو حنیفه رو فرستاد تو اتاق مخفی و خودش برای کمک بیرون رفت. حنیفه از فضای بسته میترسید و اون اتاق همش 2 متر بود. صدای جیغ و فریاد و شلیک تا اونجا هم می اومد. حنیفه که دیگه طاقت نداشت بی توجه به گریه ها و التماسای من از اونجا بیرون زد. البته که حقم داشت. نفسش بند اومده بود و رسما داشت از بین میرفت. صورتش کبود شده بود. به طرز عجیبی از فضای بسته میترسید. نه در حد معمول، بلکه خیلی فراتر از اونچه که تصور کنی. دل من اما بعد از رفتنش عین سیر و سرکه می جوشید. 1/2 ساعتی از رفتن حنیفه گذشته بود. بعد از کلی صدای جیغ و فریاد و التماسا صدا قطع شده بود. اما کسی سراغم نیومده بود. با وحشت از اتاق بیرون زدم. وارد حیاط که شدم صحنه ای رو دیدم که بابتش تا عمر دارم خودمو نمی بخشم. حنیفه بدون لباس کف حیاط خونه افتاده بود و دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.